دارک وب چیه؟ دارک نت کجاست؟ دیپ وب به چی میگن؟ راست میگن بری تو دارک نت خطرناکه؟ این سوالا و خیلی سوالای دیگه چیزیه که شاید برای تو هم پیش اومده باشه. راستش آدم سرگیجه میگیره. کلی تعریفای مختلف تو اینترنت هست. خب حالا کدومشون درسته؟ تو فقط الان دکمه سابسکرایب رو بزن و ادامه ویدیو رو ببین. خودت دستت میاد. مرسی. حالا بزن بریم. من آریو از کانال ویزدم. تو اینترنت که سرچ میکنی همه یه مثال برای انواع بخشای اینترنت زدن. میگن اینترنت مثل کوه یخیه که تو فقط نوک اونو میبینی و از پشت پرده ها خبری نداری. راستش من نمیخوام اینو انکار کنم، ولی میخوام موضوع رو یه ذره باز کنیم و ببینیم جاهایی که غلط تعریف شده کجا هست. کلا ما عادت کردیم برای خیلی از چیزایی که نمیدونیم افسانه بسازیم، مثل همین اینترنت ماهواره‌ای مجانی. کلی هم ویدیو تو همین یوتیوب هست که میگن تو دارک نت این کارو میکنن اون کارو میکنن. اولش بذار برات فرق وب و نتو بگم، چون ما هم دارک وب داریم هم دارک نت. وب به صفحاتی میگن که توش کلی اطلاعات متنی و عکس و چیزای دیگه هست. مثلا همین صفحه یوتیوب منو که داری میبینی یا سایتایی که ازش نرم افزار دانلود میکنی همشون وب به حساب میاد. حالا نت به فضا و شبکه‌ای میگن که این وب ها توش قرار دارن. بذار این مثال بهتر بزنم. شهر خودتو فرض کن که داری از بالا یا از راه دور نگاش میکنی. برای مثال زمین شهر و راههای توش میشه نت و خونه‌های توش میشه وب. معمولا وب و نت رو به اشتباه با هم یکی میگیرن. حالا چند جور وب داریم؟ در اصل ما 2 جور وب بیشتر نداریم. درستشو بخوام بگم ما 2 نوع سطح دسترسی به وب داریم. یکی همین وبسایت هایی که تو گوگل سرچ میکنیم. مثلا میخوایم چیزی بخریم، کتابی بخونیم یا نرم افزار دانلود کنیم. به اینا وب سطحی یا سرفس وب میگن. دومی دیپ وب یا وب عمیقه که ما بهش دسترسی نداریم. مثل چی؟ مثلا من نمیتونم ایمیل های تو رو بخونم یا از واتساپ تو استفاده کنم. ایمیل تو و آدم های دیگه برای من میشه دیپ وب. یعنی هر روز تو از دیپ وب استفاده میکنی. کلا هر جایی از وب که پسورد بخواد میشه دیپ وب. حتی شبکه داخلی دانشگاه یا محل کارت هم دیپ وب به حساب میاد. بذار باز برگردیم به مثال شهر خودت. تو بیرون خونه ها رو میبینی ولی از توشون خبری نداری، چون خونه ها با در و دیوار و قفل محافظت میشه. پس بیرون خونه ها میشه همون وب معمولی، ولی توی خونه ها میشه دیپ وب. در، دیوار و قفل خونه ها هم میشه همون رمز و پسورد. تا اینجا معنی دیپ وب و وب معمولی رو فهمیدیم. حالا دارک وب جریانش چیه؟ دوباره به مثال شهر خودت توجه کن. توی همون شهر جاهایی هست که مواد میفروشن یا کارهای خلاف میکنن. همین رو بیار تو دنیای مجازی، چون همون آدما تو دنیای مجازی هم هستن. خب پس یعنی دارک وب اینه؟ آره دقیقاً. حالا پس دارک نت چیه؟ سوال خوبیه. اگه معنی اینو بدونی همه چی دستت میاد. چون دارک نت با دارک وب فرق داره. حتما شنیدی که ما تو زبان فارسی برای کسی که مخفیانه کاری میکنه میگیم طرف چرا خاموش کار میکنه. دقیقا معنی دارک نت همینه. یعنی دارک نت جایی نیست که توش خلاف کنن. اون دارک وبه که توش این کارا انجام میشه. در واقع وقتی تو هویت خودتو قایم کنی و مخفیانه تو اینترنت دور بزنی، یعنی داری از دارک نت استفاده میکنی. همین. الان تویی که داری با فیلتر شکن یوتیوب میبینی، میشه گفت داری از دارک نت استفاده میکنی. مثلا همین 2 روز پیش یکی از بچه‌ها هر چی برای ویدیوهای من کامنت میذاشت من میدیدم ولی نمیشد جواب بدم. خودش برام توضیح داد که چون با نرم افزار آیپیشو عوض کرده تا فیلتر رو دور بزنه، یوتیوب نتونسته هویتشو بشناسه، واسه همین حذفش میکرد. دقیقاً همین داستان برای بقیه بچه‌هایی که جواب کامنتاشون رو ندادم هم پیش اومده. این همون چرا خاموشیه که قبلا گفتم. البته یک کم فرق میکنه با دارک نت اصلی. بعداً برات میگم چرا. ولی الان برای مثال خوبه. پس بدون که دارک نت با دارک وب فرق داره. حالا کی دارک نت رو درست کرده و به درد چی میخوره؟ اصلا چطوری کار میکنه که ما توش شناسایی نمیشیم؟ وزارت دفاع آمریکا از سالهای دور تو فکر شبکه‌ای بود که بشه از راه دور اطلاعات سری نظامی رو از طریق اینترنت فرستاد، جوری که کسی نتونه اونو ببینه و نشه ردیابی کرد. بالاخره تو سال 2002 نیروی دریایی آمریکا نرم افزاری رو بیرون داد که این کارو میکرد. اسم این نرم افزار رو گذاشتن تور.
در واقع دروازه ورود به دارکنت همین نرم افزار تور یا نرم افزار مشابه اونه. وقتی تور رو نصب میکنی مثل اینه که توی معجون نامرئی بخوری و غیب بشی. دیگه کسی نمیتونه از طریق آدرس اینترنتی یا راههای دیگه پیدا کنه. چطوری؟ تور اطلاعاتی که میفرستی رو روش 3 لایه رمز میذاره، بعدش هم تازه باز مستقیم نمیفرسته به مقصد، میفرسته به 3 تا سرور مختلف تو 3 جای دیگه دنیا. اینجوری وقتی به مقصد میرسه اصلا معلوم نیست از کجا اومده یا کی فرستاده. با این روش شناسایی غیر ممکن یا خیلی سخت میشه. یعنی وقتی تور رو کامپیوتر داشته باشی و اجراش کنی دیگه رفتی تو دارکنت. این کارش خطری هم نداره. یه چیزی که خیلی از بچه‌ها میگن اینه که وقتی بری تو دارکنت بیچاره میشی. اینم از همون افسانه هاست. چون منظور از دارکنت یعنی این که همه جا تاریکه و شما دیده و شناسایی نمیشی. این دارک به معنی کارهای خلاف نیست. مثلا بعضیا میگن بری تو دارکنت اطلاعاتتو میدزدن یا کامپیوترتو هک میکنن. این اتفاق ممکنه تو دارک وب بیفته. تو دنیای واقعی هم بری تو محله خلافکارا ممکنه یه بلایی سرت بیارن. در واقع برای جلوگیری از همین کاراست که از دارکنت استفاده میشه. یعنی تو چراغاتو خاموش میکنی تا همه جا تاریک بشه و هر جایی از اینترنت که دوست داری میری. اینجاست که دارکنت یا تور میشه مثل فیلتر شکن. فقط فرقش اینه که سازنده‌های فیلتر شکن میفهمن که تو کی هستی، ولی تو تور حتی سازندگانش هم نمیتونن چیزی ببینن. حالا چطور شد که الان همه میتونن از تور یا دارکنت استفاده کنن؟ به چند دلیل ساده. افرادی که از تور استفاده میکنن از دید کسی که میخواد اونا رو ردیابی کنه همه یه شکل هستن. حالا هرچی تعداد آدم‌های یه شکل که مشخصاتشون معلوم نیست بیشتر باشه، ردیابی اونا یا اطلاعاتی که دارن میفرستن غیر ممکن تر میشه. تو بین 5 نفر راحت‌تر میتونی آدم مورد نظرتو پیدا کنی. ولی اگه بشه 1,000,000 نفر چی؟ یه دلیل دیگه هم این بود که فعالان اجتماعی تو کشورهایی که اینترنت به شدت سانسور میشه آزادانه با همه جا ارتباط داشته باشن و فیلتر اینترنت رو دور بزنن. اینجوری شد که اینو در اختیار همه گذاشتن. اما همینجا یه مشکل بزرگ پیش میاد. حالا که میشد تو این شبکه خوب قایم شد، خیلی از خلافکارا و قاچاقچی‌ها هم سراغش اومدن. وب‌هایی رو درست کردن که مثلا توش پاسپورت دزدی، پول تقلبی، اسلحه غیرقانونی یا هر چیز بد دیگه ای رو خرید و فروش میکنن. اینجا همون جاییه که میگن دارکنت بده، در صورتی که تور یا دارکنت نیست که بده. آدمای بد و وبسایت‌های خلافن که از اون به خاطر ناشناس بودن استفاده بد میکنن. یعنی یه سری وبسایتن که توشون بری خطرناکه، یعنی همون دارک وب. مثلا چاقو تو هر خونه هست و همه استفاده میکنیم، ولی فقط خلافکارا هستن که ازش استفاده بد میکنن. برای مثال تو کشورهای پیشرفته دانلود فیلم و نرم افزار مجانی غیر قانونیه و نمیشه دانلود کرد، ولی میشه با استفاده از تور راحت این کارو بکنی. برای خرید و فروش هم تو این سایت ها از ارزهای دیجیتال مثل بیت کوین استفاده میشه، چون خود این پولا هم قابل ردیابی نیستن. البته اینم بگم در حال حاضر خیلی از این سایت های دارک وب یا کلاهبرداریه یا پلیس توشون نفوذ کرده. از همین راه هم کلی از این خلافکارا رو دستگیر کردن. در کل جاییه که هم فروشنده ناشناسه هم خریدار. خب تو چطور میتونی اعتماد کنی که طرف راست میگه؟ اینم بدون این سایت ها اسمای عجیب غریب دارن، ولی پسوند همشون .آنیونه. تازه همین اسما رو هم سریع تغییر میدن تا شناساییشون سخت‌تر بشه. یه چیز دیگه هم که مهمه، تو همینطوری بدون تور هم میتونی بری تو سایت هایی که میگن دارک وبه. مشکل اینجاست که اگه با تور یا چراغ خاموش نری کلا همه چیزت شناسایی میشه و اگه خلافی کنی پلیس سریع دستگیرت میکنه. یا ممکنه هکری پشت سایت باشه که رو دستگاهت بدافزار نصب کنه. این رو هم بدون که دارک وب بخشی از دیپ وب به حساب میاد. یه چیز بدی که وب معمولی داره و خیلی رو مخه اینه که وقتی تو مثلا یه شلوار سرچ میکنی تا مدت‌ها گوگل برای تبلیغات اون شلوار رو میفرسته، چون تو رو میشناسه و آدرس اینترنتی تو رو بلده. ولی با تور این موضوع دیگه اتفاق نمیافته. توی سایت‌های مختلف از دیپ وب و وب معمولی درصدهای مختلفی زدن. مثلا میگن اینترنت معمولی 4% یا 5% اینترنته و 95% بقیه دیپ وبه. حالا اینکه واقعا کدوم درسته من نمیدونم، ولی با یه نگاه به مثال شهر میشه تخمین زد که چند درصد از اینترنت دیپ وبه. چون ما تقریبا همه جای شهر رو میبینیم.
ولی بهش دسترسی نداریم. البته اگه زیرزمین‌ها رو در نظر بگیریم شاید دیپ وب خیلی بیشتر هم باشه. تو چی فکر میکنی؟